بسم الله الرحمن الرحیم. این زیارت حضرت رقیه بنت حسین ابن علی علیه السلام است. مسجد کنار مرقد است، کنار زریشی. اینجا نماز جماعت میشه و اکثر از کلیددار از اینا و خادمین چی حاضر است الحمدلله و زیر نظر از اینا است. صفایی را بسیار خیال چی میله، زوارا را بسیار خیال چی میله دیگه. بسیار یک با صفا جای است. البته بعضی هم که اینجا خودشی هم زندان بوده، اصل زندان کنار موموری طرف حرم و شمور نشون میدم حرم حضرت رقیه سلام الله علیها را و انشاءالله خدا شمورم نصیب کنه و خدا شمورم برسندنه و زیارت بسیار پربرکت است. خدا حاجات شمور بیده، مشکلات شمور کسته حل کنه انشاءالله. استه مبرو برسدی. اینجی صحن چی است؟ این صحن چی است؟ اینجی نام شریعه کار منن درو نتوکو هم شریعه کار منن و این علی کسته طرفی حرم شکسته موموری. اینجی کسته حزب الله والا است. بعضی ایشی یا بعضی هم ممکنه شب شادی یا بعضی هم زحمت میکشن. طرفی زیارت شکسته موموری نالی. اینجا کفشداریشی است. کفشداریشی ازرایه ازرایه داخلی حرم میشی درو داخلی حرم شدی. اینجا کسته یک ازرایه نام خادمشی ازرایه و این خودی زری است، زری حضرت رقیه سلام الله علیها. این کلان اینجا کسته زندان بوده و اگر چچی توخ کنی چیمو چچی این مطلب بالای زری این زمان زندان واز بوده. یعنی شوا کسته سرد بوده، روزا کسته گرمی بوده برای بیبیا. شما زیارت کنین چیره حضرت رقیه سلام الله علیها را. سیاری خصفا جای است زیارت های خود خدا شما را نصیب کنیم انشاءالله.